این روزا دوباره صحبت اینترنت ملی و اینترنت طبقاتی داغ شده و افرادی که توی بازارهای ارز دیجیتال و فارکس فعالیت میکنن نگران این موضوع هستن که بعد از اجرایی شدن این طرح‌ها چطور میتونن داخل این فضا فعالیت خودشون رو ادامه بدن. توی این ویدیو میخوام به شکل علمی و دقیق براتون بررسی بکنم که چقدر احتمال رخ دادن این موضوع وجود داره و اگر اجرایی بشه من و شما چطور میتونیم توی فضای بازارهای مالی بین‌المللی فعالیت داشته باشیم. مدت‌ها هستش که صحبت اینترنت طبقاتی یا حتی اینترنت ملی توی جامعه ایران وجود داره. این موضوع به 6 ماه گذشته و 1 سال گذشته هم بر نمیگرده. از چند سال پیش این موضوع وجود داشته. ولی موضوع اساسی که اینجا وجود داره اینه که بررسی بکنیم آیا امکان رخ دادن این موضوع اصلا هستش یا نه. اگر اجرایی بشه چه آسیب‌هایی رو میتونه به زیرساخت ایران بزنه. به عنوان مثال یکی از هک‌های بزرگی که همین چند وقت گذشته داخل ایران اتفاق افتاد رو با توجه به صحبت‌های تیم فنی و مدیران خود اون پروژه با هم بررسی بکنیم. احتمالاً میدونین الان دارم راجع به چی صحبت میکنم. هک صرافی بزرگ نوبیتکس که توی جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل این صرافی مورد حمله هکری قرار گرفت. یکی از دلایل اصلی که خود مدیران صرافی و همینجور تیم فنی اون اعلام کردن اینه که به خاطر محدودیت‌هایی که اون تایم روی اینترنت ایران اعمال شده بود، عملاً اینترنت تا حد زیادی ملی شده بود، باعث شد که هکرها از سپرهای امنیتی زیادی که برای ورود به صرافی وجود داشت خیلی راحت بتونن گذر بکنن. چرا؟ چون که اون تایم عملاً اون سپرهای امنیتی غیر فعال شده بود. یکی از اون سپرهای امنیتی بحث کلودفلر بود. کلودفلر یه سرویس امنیتی بزرگ در سطح دنیا هستش که خیلی از سایت‌های بزرگ دارن ازش استفاده میکنن. نمونه های ایرانیش رو هم داریم، شرکتی مثل ابر آروان، ولی سابقه و فعالیت شرکت بزرگی مثل کلودفلر کجا؟ شرکتی مثل ابر آروان و نمونه های ایرانی دیگش کجا؟ عملاً وقتی که اینترنت ملی شد این سپر دفاعی از بین رفتش و هکرها خیلی راحت تونستن به صرافی نوبیتکس و کیف پولهای گرم این صرافی نفوذ پیدا بکنن و اون اتفاق بیفته و در نهایت نزدیک به 100 میلیون دلار از دارایی‌های کاربرها توی این صرافی به سرقت بره. این یکی از آسیب‌های بزرگی هستش که ملی شدن اینترنت سر صرافی بزرگی مثل نوبیتکس آوردش. این قبیل اتفاقاتو ما بعد از اینکه اینترنت بخواد طبقاتی بشه یا ملی بشه با شدت بیشتری میتونیم مشاهده بکنیم. از جهتی شما تو همین دوره 12 روزه جنگ و محدودیت‌های زیادی که روی اینترنت به وجود اومده بود، اگر می‌رفتین داخل شبکه اجتماعی‌های ایرانی فعالیت می‌کردین، عملاً امکان فعالیت توی شبکه‌های مثل اینستا و تلگرام یا وجود نداشت یا خیلی سخت بود. می‌دیدین که اصلا این پلتفرم‌ها در حد و اندازه پلتفرم‌های بزرگ و جهانی فعالیت نمی‌کنن. می‌دونین مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که یه نفر تا قبل از این با گوشی شرکت‌های بزرگی مثل اپل یا سامسونگ کار کرده باشه، با رابط کاربریشون سخت افزار خوبی که دارن کار کرده باشه، بعد به یک باره مجبور بشه که با یک گوشی درب و داغون مثل گوشی‌های چینی یا ایرانی بخواد کار بکنه. عملاً اون تفاوت خیلی خوب حس میشه. پس در عمل امکان اجرایی شدن اینترنت طبقاتی یا ملی به شکل گسترده برای طولانی مدت وجود نداره. چرا که آسیب‌هایی که میتونه به اقتصاد ایران وارد بکنه، مخصوصا تو شرایط تحریمی که الان قرار داریم، باعث میشه که در نهایت دولت یا افرادی که دستن در کار هستن از این موضوع صرف نظر بکنن. بیشترین زمانی که خود من خاطرم هستش که اینترنت محدود شده بود برمیگرده به سال فکر میکنم 98 که حدود 2 هفته اینترنت ها یه جورایی ملی بود. آسیب های زیادی به خیلی از کسب و کارها اون تایم وارد شدش. بعد از اون حدود سال 1400 یا 1401 بود که در طی روز محدودیت های زیادی روی اینترنت اعمال شده بود و آخرین بار هم برمیگرده به همین جنگ 12 روزه‌ای که بین ایران و اسرائیل شکل گرفتش.
در نهایت شاید توی کوتاه مدت یه تایم های اینترنت محدود بشه، ولی توی بلند مدت این موضوع نمیتونه پایدار باشه. همون جوری که واردات گوشیایی مثل آیفون یه تایمی محدود شد، رجیستری نمیشد، ولی بعد از یه تایمی باز شدش. نمونه دیگهش، یه زمانی واردات خودروهای ژاپنی و کره‌ای محدود شد، خودروهای آلمانی محدود شد، ولی از یه جایی به بعد دیگه واردات نسبتاً آزاد شد، یا حداقل خودروهای تقریباً تو رده‌های این خودروها وارد کشور شدش. پس در ارتباط با اینترنت طبقاتی و اینترنت ملی هم همین موضوع صدق میکنه. حالا ما فرض محال رو بگیریم که این موضوع میخواد توی طولانی مدت اجرایی بشه. مثلا ظرف یه بازه زمانی 6 ماهه 1 ساله اینترنت طبقاتی و ملی رو ما میخوایم توی کشور شاهدش باشیم. اولا توجه بکنین که هر موقع این موضوع رخ بده یه سری راه درروهایی هم وجود داره. کما اینکه تو همین قطع شدن اینترنتی که توی جنگ 12 روزه بود، شرکت‌های بزرگی که رصد می‌کردن اینترنت داخل ایران شرایطش به چه صورت هستش، نشون میداد که بالاخره یه درصدی از مردم دسترسی به اینترنت آزاد دارن. شاید پرهزینه بود، شاید باید هزینه‌های زیادی اتفاق می‌افتاد، ولی در نهایت دسترسی داشتن. پس همین موضوع دوباره هم میتونه تکرار بشه. فقط میتونه هزینه من و شما رو برای فعالیت توی بازارهای مالی جهانی بیشتر بکنه، که اگر شماها استراتژی و سبک درستی توی بازارهای مالی داشته باشین، واقعا از این بازارها پول درآورده باشین، میدونین که براتون خیلی مهم نیستش که چند میلیون تومان یا چند 10 میلیون تومان هزینه بکنین، یه سری ابزارهای دور زدن این محدودیت ها رو بگیری و ازشون توی این فضا استفاده بکنی. چون هرچی که باشه ما که قرار نیست فعالیت خاصی انجام بدیم، فعالیت سیاسی انجام بدیم، فعالیتی ضد کشور انجام بدیم. ما میخوایم بریم توی یه فضای بین‌المللی کار بکنیم، توی بازارهای جهانی کار بکنیم، حالا میخواد ارز دیجیتال باشه یا بازار فارکس باشه، از این بازارها پول در بیاریم. قرار نیست کار خلاف قانونی رو انجام بدیم. اگر بخوام مثال دیگه ای هم براتون بزنم که خیالتون به قولی راحت بشه، توی دهه 60 و 70 بحث ماهواره و داشتن اون یه جورایی ممنوع بود، یا مثلا داشتن نوار کاست و ویدیو ممنوع بود. ولی خب الان چی شده؟ کلی ابزار دیگه هستن که ما خیلی راحت میتونیم به این قبیل موارد دسترسی داشته باشیم. در نهایت یه تایمی آزار و اذیت زیادی به افراد رسیدش، ولی در نهایت این محدودیت ها نتونست دووم بیاره. امروزی هم که شما دارین میبینین اینترنت به نسبت گذشته، به نسبت ماه‌های اخیر محدودیتش یک کوچولو بیشتر شده، داره بیشتر اذیتمون میکنه، بهتون قول میدم که این محدودیت ها موقت هستش. اگر هم موقت نباشه، راه‌های دور زدن اونها به شکلی پیدا میشه. کما اینکه خود من تو همین بازه زمانی 1 ماه اخیر یه سری افراد مختلف رو پیدا کردم که تونستم از طریق اونها ابزارهای دور زدن تحریم رو بگیرم و باهاشون خیلی راحت داخل کیف پول و همینجور صرافیایی که داخلشون فعالیت میکنم کار خودم رو ادامه بدم. که آیدی یکی از اونها رو توی تصویر براتون میذارم، اگر دوست داشتین میتونین از اون استفاده بکنین. البته یه نکته مهمی رو هم اینجا لازم میدونم بهتون توضیح بدم. الان محدودیت‌های اینترنت به شکلی هستش که هر شخصی با توجه به اینکه توی کدوم شهر هستش، توی کدوم منطقه هستش، از چه اینترنتی داره استفاده میکنه، از چه دیوایسی داره برای دسترسی به اینترنت استفاده میکنه، مثلا گوشی موبایل هست یا سیستم و لپتاپ کامپیوتری هستش، بسته به هر کدوم اینها ممکنه که یه روش خاص توی اون منطقه و اون جغرافیا جواب بده و اون چیزی که لزوماً برای خود من توی تهران جواب داده، با توجه به شرایط اینترنتی من جواب داده، 100% برای شماها کار نکنه. اگر خواستین از شخصی که آیدیش رو اینجا قرار دادم ابزاری رو تهیه بکنین، حتما به این نکته مهم توجه داشته باشین. این ویدیو رو بفرستین برای دوستانی که توی فضای بازارهای مالی مثل فارکس و ارز دیجیتال فعال هستن و نگران اینترنت طبقاتی و اینترنت ملی هستن.